وای حسینا، عجب چیزی پختی. دلم میخواد انگشتامو بخورم. به نظر من تو یه ذره هم عقل نداری. به اینقدر نلون بون. اگه سیر شدی برو یکم کار کن. دارم غذا میخورم. خاله. بله پسرم. من شماره فرازو بهتون میدم. بهش زنگ بزنید و بگید تا وقتی که بلال بهتر نشده لازم نیست بیادش اینجا. چشم. اینم که جواب نمیده. ای بابا کجا رفتی؟ یکم بدم خانوم بچشه.